سلام، درس 19 رو شروع میکنیم با عنوان weather. خب، آب و هوا. Do you want to know if it'll be sunny or rainy next weekend? Then you should check the weather forecast. That's the prediction of the weather in the near future. The weather forecast و یا forecast که معنی پیشبینی آب و هوا هست. اگه میخواید بدونید که هفته دیگه هوا آفتابیه، بارون میاد یا هر چیزی، باید پیشبینی آب و هوا رو چک بکنید. The weather forecast. If the forecast says the sun will be shining brightly with clear skies and high temperatures, then it's a good day to go to the beach and bask in the sunshine. خب میگه که اگر پیش بینی بگه که the sun will be shining brightly، یعنی هوا آفتابی خواهد بود. shining brightly یعنی هوا صاف و آفتابیه. with clear skies، هوای صاف، آسمونی که توش ابر نیست و نمیگیم clear sky. یادتون باشه حتما جمعه. حالا چرا جمعه واقعا نمیدونم رو چه حساب اینا این شکلی میگن، ولی ما میگیم مثلا آسمون صافه، اونا میگن آسمان ها صاف. به این نکته دقت کنید، این تفاوتی است که با فارسی داره. high temperatures یعنی هوا گرم خواهد بود، درجه نسبتا بالا هست، درجه هوا، دمای هوا بالاست. پس روز خوبی خواهد بود که to bask و یا bask in the sunshine به معنی آفتاب گرفتنه. توی آفتاب یعنی زیر آفتاب نشستن و آفتاب گرفتن رو میگیم to bask in the sunshine و یا to bask in the sunshine. عبارت دیگه ای داریم مترادف همین، soak up the sunshine. To soak up the sunshine که اینم به معنی آفتاب گرفتن است. اینجا هم میگه these expressions mean to enjoy the sun's heat and light. بیایم جلوتر. However, if the forecast says it'll be oppressively hot, scorching hot, or swelteringly hot, then you might want to stay inside and turn up the air conditioning. اما اگه پیشبینی آب و هوا بیاد بگه که هوا چیه؟ oppressively hot, scorching hot و یا swelteringly hot، همه اینا به این معنیه که هوا خیلی گرم خواهد بود. هوای به شدت گرم رو با این ستا میتونیم بیان کنیم. Then you might want to stay inside and turn up the air conditioning. خب ممکنه دلتون بخواد بمونید خونه و کولر رو روشن کنید. دقت کردید که یادتون هست گفتم کولر توی انگلیسی ما نداریم به اون معنی که تو فارسی میگیم، بهش میگیم air conditioning و یا AC. به دستگاهش هم میگیم air conditioner. Another common phrase is hot and humid. گرم و شرجی. That means hot with a lot of water in the air. پس هوا هم گرمه هم رطوبت زیادی داره و کلی آدم عرق میکنه. The weather forecast might say it will be partly cloudy. ممکنه بیاد بگه که چیه؟ partly cloudy. کمی تا قسمتی ابری که میگه اینو. نی ابرهای پراکنده شما دارید. Another way to say this is that there are scattered clouds. Scattered clouds یعنی همون ابرهای پراکنده. همین که کلا فعل scatter به معنی پراکنده است. If there are heavy clouds منظور آسمونی که پر از ابر دیگه. Then you won't be able to see the sun at all. نمیتونید آفتاب رو اصلا ببینید. And if there are storm clouds, then it will probably rain very soon. Storm clouds در واقع ابری میگن که از اون رنگش میشه تشخیص داد دیگه، شبیه یعنی الاناست که بارون بیاد به اون ابرایی که یک کمی حالت تیره دارن به اونا میگیم storm clouds. One way to express this is to say it looks like rain. یعنی به نظر که بارون میاد یا قراره که بارون بیاد. It looks like
rain. We can have light rain, بارون خیلی یواش و آروم، or heavy rain، بارون شدید. And if the rain gets really intense، خیلی شدید بشه، we can describe it as torrential rain. خب توصیه میکنم که جلسه سوم از کتاب English Vocabulary in Use، قسم در واقع دوره سومش رو که در رابطه با آب و هوا هست، اونم با این درس بخونید که اطلاعاتتون خیلی خیلی بیشتر میشه. اونجا هم کلی مطلب در این زمینه هست. پس torrential rain، بارون خیلی شدید. If the rain continues without stopping، اگر یه سره بارون بیاد بدون قطع شدن، بلا انقطاع، then we call it continuous rain or constant rain. بارون مداوم میگیم. continuous ادامه دار، constant هم همونجور مداوم. But if it's the type of rain that starts and stops various times throughout the day, it's called intermittent rain or scattered showers. میگه اگر در طول روز throughout the day در طول روز هی قطع و وصل بشه، هی بیاد و قطع بشه دوباره بیاد، بهش میگیم intermittent rain و یا scattered showers. scatter رو که از اینجا شناختید دیگه، پراکنده، بارش های پراکنده. shower یادتون هست دیگه، به بارونی که تو مدت زمان کوتاهی میاد، حالا میخواد بارون سبک باشه یا بارون سنگین فرق نمیکنه، بارون شدید، به اون میگیم shower. مدت زمانش مهمه که کوتاهه. حالا اگه هی مثلا در طول روز 5-6 بار این اتفاق بیفته، میگیم scattered showers، باران‌های پراکنده. When it stops raining, you can say the rain let up. The rain let up. بارون بند اومد. پس بند اومدنش هم با let up میگیم. در واقع در حالت گذشته است دیگه، وقتی تموم میشه میگیم. Rain is usually accompanied by wind. بارون معمولا همراه با باد میاد. accompanied by، همراه با یک چیزی. While can be light winds or slight winds or high winds or strong winds. خب هر دوتا اینا به معنی باد سبک، این یکی هم باد سنگین یا باد قوی هست. باد شدید، باد سبک و ضعیف. If the wind is especially strong and violent, you can say fierce winds or gale force winds. خب اینا دیگه بادای بسیار شدیدن. گیل فورس که دیگه اصلا دیگه در حد طوفان هست، میشه گفت یه لول از طوفان پایین‌تر، از هاریکین یه ذره پایین‌تر میشه گیل فورس وینز و یا فیرس وینز، باد بسیار شدید. This last expression is usually used for winds at the level of a hurricane. اینجا داره میگه این آخری رو معمولا در حد طوفان میگیم دیگه. When the wind is increasing in intensity, یعنی شدتش داره افزایش پیدا میکنه، we say the wind is picking up, and when it is decreasing in intensity, we say the wind is dying down. پس اینجا داره شدت میگیره، is picking up، این یکی داره شدتش کم میشه، dying down. Sometimes we describe the wind with an adjective that emphasizes the cold. خب بادی که با خودش سرما میاره رو حالا این شکلی توصیف میکنیم. Such as a biting wind. Bite کلن گاز گرفتنه. مثلا شما you bite your nail، ناخونتو گاز میگیری. حالا فرض کنید بادی بیاد که بایتینگ باشه، یعنی انقدر سرده، یه همچین حالتی دست میده به آدم، باد گزنده است در واقع. Such as a biting wind or an icy wind. An icy، باد یخی. حالا منظور این که به لحاظ سرماش دیگه، انقدر سرده که آدم احساس یخ زدن بهش دست میده. Finally, a sudden instance of wind can be called a blast of wind, یا blast, or a gust of wind.
a blast و یا a blast of wind or a gust of wind. یک a sudden instance یعنی یهویی این باد، یه دفعه شما نگاه میکنیم این هوا صافه، یه دفعه باد میگیرتش، چون خیلی زمان کوتاهی باد شروع به وزیدن میکنه، به اون میگیم a blast of wind و یا a gust of wind. پاراگراف بعدی snow like rain can be light or heavy. خب همین موارد برای برف هم ممکن هست، برف سبک، برف سنگین. Light snow can also be called snow flurries. Snow flurries به برف سبک میگن، برف نمه‌ای وقتی میاد میگیم. When the snow is being blown around in the wind, we can describe it as a driving snow or swirling snow. Driving snow or swirling snow. وقتی برف انقدر سبکه که باد میزنتش این ور اون ور تکون میده، حالا تو فارسی خیلی وقتا مثلا یه همچین بادی رو میگیم که به همچین برفی رو میگیم که این برف نیست، اینو باد زده از سر کوه مثلا میاره. یه همچین حالتی رو a driving snow و swirling snow. It can be wonderful to walk through fresh powdery newly fallen snow. خب fresh تازه، powdery پودری، newly fallen برف تازه نشسته، همه اینا رو در واقع به معنی برف تازه میگیم دیگه. But not so nice to drive on it. خوبه که توش آدم راه بره to walk through، اما خوب نیست که آدم روش رانندگی کنه. So we clear the snow or plow the snow. برف رو تمیز میکنیم و یا پارو میکنیم دیگه. With vehicles to remove it from the roads. میزنیم زیرش. یه نکته حالا بگم اینجا هم، چون این عبارت رو داریم بریم جلوتر تا اینجا بهتون میگم. You can also do this manually. That's called shoveling the snow. Plow در واقع با وسیله است دیگه. shovel خود همون پارو و بیل و اینا رو میگیم. دستی که وقتی این کارو بکنید شروع کنید پارو زدن میگیم shoveling the snow. اما وقتی حالا با یه وسیله ای انجام میدیم اون پلاو هست. معمولا ماشین های برف رو رو میبینید که میان تو خیابونا، اونا در واقع پلاو میکنن. At the end of winter در پایان زمستان when temperatures rise the snow melts. برف آب میشه. melt. Snow melts. It turns into water and disappears. تبدیل به آب میشه و بعد ناپدید میشه که حالا اینجا باید تبخیر evaporate میشه. حالا disappear هم درست. Sometimes the weather is unusual for a particular time of year. یه وقتایی هم وضعیت آب و هوا برای اون فصل سال یه مقدار عجیبه. For example, in the winter, you might have a day that is unseasonably warm. Unseasonably warm. معمولا اینو تو فارسی اینجوری میگیم که برای این موقع سال زیادی گرمه. عجیبه. حالا برعکسش هم میشه unseasonably cold مثلا. یا cool. حالتهای مختلف، یعنی این به این فصل نمیاد این گرما. در ادامه که and in the summer you might have a day that is unseasonably cool. یا تو تابستون میبینید خنکه، ذره عجیب. When the temperature reaches an extreme به معنی بیش از حده، یعنی حالتی که از نرمال خارج میشه. وقتی دما میرسه به یک حالت اکستریم، به یک حالت بیش از حد، حالا هم میتونه سرد باشه هم میتونه گرم باشه دیگه. We call that a record high و یا a record low. یعنی در حدی که بیش از یک رکوردی است،
به بالاترین دمای ممکنش رسیده و یا به پایین ترین دمای ممکنش رسیده. از بالا و این یکی برای پایین استفاده میشه. خب یه مقدار هم تو صفحه بعد داریم. Here are some alternative ways of saying the weather was good. خب یه سری adjective به ما داده که میتونیم وقتی هوا خوبه استفاده کنیم. You can say the weather was beautiful, lovely, ideal, superb or perfect. همه اینا رو برای هوای خوب میگیم. هوای خوب، هوای عالی. هرچی میره جلوتر بهتر میشه دیگه. Beautiful, lovely, ideal, superb, perfect. و حالا برعکسش To say the weather was bad, you can say the weather was lousy, miserable, nasty و یا nasty, dreadful, dreadful و یا اون د شد میشه به حالت ج هم تلفظ کرد. dreadful or terrible. این هم همه به معنی بدن. هوای بد این شکلی میتونیم بگیم. Other ways to describe the weather. خب یه سری عبارت‌های دیگه برای توصیف آب و هوا. عبارت اول gloomy weather و یا dismal weather. Weather that is dark, rather rainy and depressing. آب و هوایی که معمولا خب به واسطه اینکه تو آسمون پر ابره هم یه مقدار هوا به نظر تاریک‌تر میاد، هم یه حالت بارونی داره و یه حس دپرس کننده ای دیگه، مثل این وقتایی که تو پاییز از این اتفاقا میفته. به اون حالت gloomy weather و یا dismal weather. muggy و یا sultry weather. weather that is very hot and humid or wet. هوای گرم و شرجی. این هوایی که اینجوری خفت آدمو میچسبه، نفس کشیدن رو برای آدم سخت میکنه. mild or calm weather. calm این الشو نمیخونیم دیگه. mild or calm weather. آب هوای متوسط و میانه رو میگن. weather that is nice and not extreme. هوایی که خوبه و زیادی شدید نیست. حالا نه شدید نه گرمه نه شدید سرده. چیز میانه ای هست. harsh, severe و یا wild weather. هر سه تا اینا به معنی هوای خیلی آب هوای شدید هست. حالا این شدتش میتونه از هر دو طرف باشه دیگه، گرم یا سرد. weather that is extreme and violent. آب هوایی که خیلی شدید و اینجا violent آورده وحشی. منظور آب هوایی که شدت زیادی داره. حالا یا باد شدید میاد یا گرمای خیلی شدید هست یا سرمای خیلی شدید هست، برف سنگینی، یه همچین حالتی رو میگیم harsh weather, severe weather و یا wild weather. هر کدوم رو بیارید برای توصیفش اوکی. خب درس بسیار پر طولانی ترین درس در این کتاب بود تا اینجای کار. سعی کنید که تمریناش رو هم انجام بدید. فایل های صوتیش رو حتما گوش بدید. داخل کانال تلگرام هستن برای دانلود. و در نهایت اگر سوالی داشتین هم در بخش کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه بعدی.